میدونید پلیس در مورد این پرونده وحشتناک چی گفته؟ گفته بدترین چالنجی که ما توی این پرونده داشتیم گشتن دنبال تیکه های بدن قربانی بوده. سلام دوستان، من نفیس هستم. به کانال خودتون خوش اومدید. امروز قراره براتون توی این ویدیو پرونده تریسی وودفورد رو تعریف بکنم. بیاد از اول براتون بگم. توی 13 فوریه سال 1968 تو شهر ولز انگلستان تریسی وودفورد به دنیا میاد. یه کودکی خیلی معمولی داشته و با مامانش لیندا و برادرش شون زندگی میکرده. یه دختر خیلی مهربون، آروم، دوست داشتنی، از اونایی که به همه کمک میکنن و از اونایی که دلت میخواد یه دونه از این دوستا حتما تو زندگیت داشته باشی یا از همونا. بی نهایت زندگی ساده ای داشته و خیلی دوست داشته که اوقات فراغتش رو با دوستاش و خانواده‌اش بگذرونه. 21 اپریل سال 2015 تریسی 47 ساله طبق معمول همیشه از خواب بیدار میشه. اون روز یه روز خیلی معمولی بوده. عصر توی آشپزخونه با مامانش و داداشش نشسته بودن دور همدیگه و داشتن چای میخوردن. تریسی برمیگرده میگه که میخوام برم مرکز شهر انگشتر بخرم. بعد از اینکه چای رو کنار برادرش و مادرش میخوره از خونه میره بیرون. انگشتر رو میخره، بعد تصمیم میگیره که بره مشروب بخوره. تریسی هیچ وقت تو عمرش همچین کاری رو نکرده بوده. به خاطر همین یکم براش سخت بوده. از این بار میره به اون بار ولی الکل نمیخوره. حدودای ساعت 7:45 تریسی وارد اسکینی داگ بار میشه. همه کسایی که اونجا بودن میبینن که تریسی خیلی دستپاچه و عصبی هستش. یه مرد 50 ساله به نام کریستوفر می که اونجا اون بار براش پاتوق بوده، خیلی میومده اونجا و بین دوستاش به آدم خیلی شوخ و جذاب و سرزنده و اینا معروف بوده، میره به طرف تریسی و شروع میکنه باهاش حرف زدن و یه جورایی تریسی از اون حالت عصبی بودنه در میاد و شروع میکنن با کریستوفر و دوستاش صحبت کردن، گفتن، خندیدن. جوری میشه که عملا کریستوفر و تریسی شروع میکنن با همدیگه لاس زدن. کریستوفر برمیگرده بهش میگه اگر برات مشروب بخرم با هم میای خونه و تریسی عصبانی میشه. بهش میگه ببین من از اون دختران نیستم که فکر میکنی. من اومدم همینجوری بیرون برای خودم بگردم. من اومدم یه حالا مشروب بخورم و برم. ولی حدودای ساعت 11 شب دوربینای مداربسته توی خیابون نشون میدن که کریستوفر و تریسی دارن با همدیگه میرن، در حالی که تریسی تلو میخوره و این تلو خوردنش مشخص بوده که احتمالاً مست کرده. و این دوتا با هم میرن به طرف خونه کریستوفر. 3 ساعت بعد از اینکه دوربین‌های مدار بسته رفتن تریسی و کریستوفر رو ضبط میکنن، همسایه‌های پایینی خونه کریس یک صدای افتادن میشنون. ولی از اونجایی که کریس هر شب مست برمیگشته خونه میگن احتمالاً امشبم مست کرده. کسی توجه نمیکنه. اون شب تریسی بر نمیگرده خونه و خانواده‌اش خیلی نگران میشن. صبح یکی از همسایه ها دم صبح میبینه که کریستوفر با یک کیف از خونه میره بیرون، در حالی که خیلی هم خسته به نظر میرسیده ولی بازم توجه نمیکنه. صبح کریس میره سر کار. همکاراش و رئیسش میبینن که روی سر و صورت کریس جای زخمه. رئیسش از پرسه که چه اتفاق بعد افتاده و کریس میگه چیزی نیست، تصادف کردم. کسی هم پیگیر نمیشه. و الان خانواده تریسی خیلی نگران هستن به خاطر که تریسی برنگشته، جواب تلفن‌ها و مسیجاشون هم نمیده. مامان تریسی شروع میکنه به زنگ زدن به اطرافیان، دوستان، حتی به خواهر تریسی که ببینه آیا تریسی اون شب رو اونجا گذرونده، ولی نه، کسی هیچ خبری ازش نداشته. به خاطر همین بلافاصله پلیس رو در جریان قرار میدن. تحقیقات از همون موقع شروع میشه. به خاطر اینکه تریسی اصلا عادت نداشته همچین کاری کنه. اصلا عادت نداشته شبو جایی بمونه یا اصلا اگر قرار بوده جایی بره عادت نداشته بیخبر بذاره خانواده‌شو. به خاطر همین شروع میکنن به گشتن دنبالش و سرنخ‌ها خیلی زود دست به دست هم میدن. بعد از چک کردن دوربین‌های مدار بسته متوجه میشن که تریسی وارد بار شده، بعد با کریستوفر اومده بیرون و شاهدها هم میگن که خیلی تریسی و کریستوفر با هم دیگه لاس میزدن. خیلی عجیب بوده. فردای گم شدن تریسی 24 اپریل 2 مأمور پرونده
به نام‌های استوارت ویلیامز و همکارش کریگ گاردر در خونه کریستوفر رو میزنن. کریستوفر در رو باز میکنه ولی خیلی از دیدن پلیس ها خوشش نمیاد. استقبال نمیکنه ازشون. نمیخواسته هم بذاره وارد خونش بشن ولی با اصرار ویلیامز مجبور میشه بهشون اجازه بده که بیان تو. همون اولی که وارد خونه میشن بوی گندی زیر دماغشون میزنه که یکی از افسرها بعداً میگه انگار بوی گوشت فاسد با ادرار گربه قاطی شده بوده. کریستوفر خیلی دستپاچه بوده و شروع میکنه تند برای افسرها توضیح دادن که آره من دیشب با تریسی آشنا شدم ولی به خاطر اینکه بهش پیشنهاد نامناسب دادن خیلی عصبانی شده، بهش برخورده و ما از هم جدا شدیم. اون رفت خونه، منم برگشتم خونه خودمون و هیچ خبری از تریسی ندارم. ولی مسلماً با این وضعیتی که دستپاچه شده بوده و داشته قضیه رو تعریف میکرده و با این بوی گندی که توی خونهشون میومده، افسرها حرفشو باور نمیکنن. بهش میگن ما باید خونه رو بگردیم و کریستوفر مجبور بوده که قبول کنه برن خونه‌شو بگردن. شروع میکنن به گشتن خونه و هر چی به حمام نزدیکتر میشدن اون بو وحشتناکتر میشده. افسرها میرن توی حمام، پرده حمام رو کنار میزنن و توی وان با تکه‌هایی از دست و پا روبرو میشن. همون موقع پزشک قانون رو در جریان میذارن و تیم پشتیبانی درخواست میکنن. کریستوفر رو هم دستگیر میکنن و برای بازجویی میفرستنش به اداره پلیس. توی بازرسی‌های خونه کریستوفر متوجه میشن که کریستوفر به خاطر که قبلا قصاب بوده و میدونسته که باید چجوری یک بدن رو تمیز تکه تکه بکنه، با استفاده از قیچی، اره برقی و چاقوی آشپزخونه موفق شده بوده جنازه تریسی رو تکه تکه بکنه. توی گشتنشون خب هم وسایل قتل رو پیدا میکنن، ادوات قتل رو. همین که توی کوله پشتی آدیداس موفق میشن به پیدا کردن بالاتنه تریسی، یک سری هم انگشت توش بوده که اون انگشتا با دستی که توی وان پیدا کرده بودن مچ میشه. خبر مثل بمب توی ویلز میپیچه و خبرنگارها اونجا جمع میشن. پلیس در حال بازجویی بوده از کریستوفر و کریستوفر مجبور میشه به خاطر پیدا شدن تیکه های جسد اعتراف بکنه و میگه که یه تیکه های از بدن کریستی و سرش رو انداخته توی آب. 25 اپریل یک تیم تحقیقاتی تشکیل میشه. پلیسا راه میافتن میرن به اون قسمتی که اعتراف کرده بوده کریستوفر بقایای جسد تریسی رو انداخته. اون منطقه‌ای که کریستوفر گفته بوده یه تونل بوده که خروجی راه آب بوده به اصطلاح. یکی از تلخ‌ترین و وحشتناکترین صحنه‌هایی که پلیس ها تونسته بودن تا اون موقع توی زندگیشون ببینن و اونجا میبینن. یکی از پلیسایی که وارد شده بوده اونجا اینجوری تعریف میکنه که اون راه آب خیلی، اون تونل خیلی تاریک بوده و وقتی که میگشته لبه های تونل یک ساک قرمز رنگ میبینه. به محض اینکه سرش رو برمیگردونه با سر قطع شده یک انسان روبرو میشه که کبود بوده و با گلولای پوشیده شده بوده. متاسفانه این سر متعلق به تریسی بوده و توی اون ساک قرمز هم بقیه تکه های جنازه تریسی بوده. و تصورش رو کنید کریستوفر تریسی رو به قتل رسونده بوده، تکه تکش کرده بوده، سرش و یه سری از اعضای بدنش رو کرده بوده توی ساک قرمز رنگ، برش داشته بوده، از بین مردم عبور کرده بوده. گفتمتون که یکی از همسایه ها دیده بودتش با اون ساک قرمز. از بین مردم با خونسردی هرچه تمامتر عبور کرده بوده و برده بوده توی اون تونل انداخته بوده تیکه های بدن تریسی رو. حالا دادگاهش همون سال 2015 برگزار میشه. یکی از اون دو تا افسری که جنازه تکه تکه شده تریسی رو توی وان حموم دیده بوده وقتی میاد شهادت بده میگه وقتی که من اون تیکه های جسد رو دیدم باورم نمیشد. اول فکر کردم که یک صحنه از یه فیلم خیلی ترسناک رو دارم میبینم. آزمایش های پاتوبیولوژیک هم نشون داده بوده که کسی که موفق شده بوده این قتل رو انجام بده و اینجوری جنازه رو تکه تکه بکنه کاملا اجحاف داشته به تکه کردن بدن قربانیش. و خب ما میدونیم که البته ما میدونیم که کریستوفر قصاب بوده، کار قبلیش قصابی بوده. حالا
کریستوفر میاد از خودش دفاع بکنه. میگه من اون روز اصلا نمیخواستم که تریسی رو به قتل برسونم، به خاطر اینکه ما اونجا با هم دیگه دعوامون شد و من میخواستم از خودم دفاع بکنم و کریستی خیلی اتفاقی مرده و من در تمام مدت که داشتم بدنش رو تکه تکه میکردم مریض شدم، گریه کردم و همش با خودم میگفتم که این من نیستم که این کار انجام دادم و من اصلا نمیتونستم یک آدم رو بکشم. ولی همه این حرفاش دروغ بوده، همه حرفاش، و به اندازه پشیزی حرفای ایشون رو کسی باور نمیکنه، به خاطر اینکه دادستان ثابت میکنه که همون روز توی هیستوری لپتاپش اومده بوده فیلم های نگاه کرده بوده از ارتباط جنسی با جنازه و اینا فانتزی های کریستوفر بوده. کریستوفر کاملا اینقدر رو برنامه ریزی کرده بوده، درسته تریسی رو شانسی انتخاب کرده بوده ولی به خاطر اینکه اومده بوده این فیلم های نگاه کرده بوده کاملا براش برنامه ریزی کرده بوده و اومده بوده فانتزی های خودش رو روی تریسی بیچاره انجام داده بوده. و از همه اینها بدتر اینکه یه تیکه های از اعضای داخلی بدن کریستی رو انداخته بوده توی دستشویی و با وجود اینکه فلش زده بوده متاسفانه که اینا رد شن برن ولی رد نشده بودن و گرفته بودن و یه سری از اعضای بدن تریسی هیچ وقت پیدا نشده بوده. 19 نوامبر 2015 بعد از 2 هفته دادگاه بالاخره کریستوفر مقصر شناخته میشه و به حبس ابد با مینیمم 28 سال محکوم میشه. یعنی اینکه بهش حبس ابد میدن، بعد 28 سال میتونه اعتراض بکنه، بررسی میشه، اگر که بخوان میتونن آزادش کنن. و من دلم نمیخواد نظر بدم ولی واقعا یه نفر رو کشته، اونم به خاطر فانتزی خودش و بعد اونو تکه تکه کرده. شما دی ان ای اون طرف رو روی بدن اون قربانی بیچاره پیدا کردید با این وضع فجیع، ولی بعد 28 سال میتونه تقاضای آزادی بده و بعد بررسی میکنید. به نظر من حداقل نباید اون آزادی رو براش میذاشتن، یعنی آزادی مشروط نباید داشته باشه. در هر صورت این قتل خیلی خیلی اثرات جبران ناپذیری روی خانواده تریسی میذاره. به جودی که مامانش گفته من احساس میکنم هر روز دارم توی کابوس زندگی میکنم و برادرش میگه که ما واقعا بعد از تریسی دیگه نتونستیم اون خانواده شادی که قبلا بودیم بشیم. به هر حال امیدوارم روح تریسی در آرامش باشه. خب مرسی تا اینجا ویدیو همراه من بودید. ممنون میشم اگر که تا اینجا اومدید و چنل رو سابسکرایب نکردید حتما این کار انجام بدید، لایک کنید و برام کامنت بذارید. واقعا کامنت ها و لایک هاتون میتونه بهم کمک کنه. اگر هم احیانا چیزی درخواست دارید، پرونده‌ای چیزی درخواست دارید، بهم بگید. مراقب زیبایی هاتون باشید. میدونید دوستتون دارم. توی ویدیو بعد میبینمتون. فعلا 2 هفته ساعت 7:45 وارد یه با 45 دقیقه تریسی وارد با ساعت 7:45 تریسی وارد اسکینی داگ بار میشه.